سلام از بهشت. سلام، من کیمیام. منم سارا. خوش اومدیم به انجمن زیر شیرونی. خب همونجور که میبینین سارا هم دیگه بیدار شده و روز همگی بخیر. بله دیگه ما چایامون رو ریختیم، اومدیم نشستیم اینجا. چیکار کنیم؟ توی این لوکیشن زیبا میخوایم ژورنال کنیم. یه ذره اولش راجع به ژورنالیک صحبت میکنیم، بعدش هم دیگه حالا واسه خودمون مینویسیم، شما دوستان هم همراهمون. آره میخوای اول از تفاوتاشون بگیم، چون اینجا یه عالمه دفتر و وسیله حتی من یه دفتر دارم داره ولی خب کیمیا جون برای هر یک از موارد زندگی سعی کردم یه ژورنال جدایی رو داشت. ببینین ژورنالینگ که کلا میای مثلا راجع به احساسات تو، افکار تو اینا مینویسی و بیشتر توضیح میدیم که چه فایده هایی داره و اصلا چرا باید این کارو بکنی. یه چیزی هم داریم که خب دفتر خاطراته که فرق داره با این ژورنال کردن. اون مثلا میای اتفاقات روز رو مینویسی دیگه. حالا اگه روزانه بنویسی اون یه بحثیه، بخوای فقط وقتی که اتفاق خاصی میفته بری ثبتش کنی، میری اون اتفاقه میشه اون چیزی که تو دفتر خاطرات میاد، ولی اون حسی که داشتی وقتی که چی دیدی این حشره توی اون لحظه که اون اتفاق افتاده اونو باید ببری تو ژورنالت. و حالا مثلا ژورنال یه کاری که من و سارا می‌کنیم با هم متفاوته و بهتون میگین چه جوریه. سارا حواسش با موجوداتی که اینجا هستن هی پرت میشه. دوستان اینجا انواع و اقسام حیوانات رو الان داریم، ما پشت دوریم، گاو داریم، اسب داریم، مرغ و خروس هم که مشغولن، صداشون نمیاد، عجیبه. برای هم امروز که با دفتر خاطرات اصلا کاری نداریم، ژورنال رو میگیم و دو تا چیز دیگه. یکی که این دفتر کوچولو هستش، این برای شکرگزاریه. در حد 3 یا نهایت 5 تا جمله باید باشه. بیدار شدن. سلام. آره 3 تا 5 تا جمله راجع به هر اتفاقی که اون روز افتاده یا حسی که در کل داریم، مثلا راجع به هر چیزی که بابتش ممنونی مینویسی. این یه چیزیه به اسم روزانه نویسی داریم که بهش 1000 کلمه نویسی هم میگن. من 1000 کلمه نویسی رو راستش توی لپتاپ انجام میدم که ورد بتونه کلماتو برام بشماره. اون یه تمرینیه واسه خودم انجام میدم. روزانه نویسی ولی یه چیز خیلی خوبیه که صبح بعد انجامش بدیم. اینجوریه که صبح تا از خواب بیدار شدی باید کاغذ خودکار به قبل صبحونه و اینها تا بیدار شدی. اگه بعد از صبحونه این کار کنیم واقعا ما نمیتونیم ازتون قبول کنیم و شما فیل میشین در این پروژه. قانونش خیلی عصبی. خروس هیچ جوره به ما دسترسی نداره. از این گل و کدوها چجوری میخواد رد شه؟ خب ما ادامه ما امنیم، ما جامون امنه. قانونش جالبه. قانونش اینه که خودکار رو نباید رو کاغذ برداری. یه نقطه بازی بود می‌کردین ولی مثلا تا 3 صفحه بعد بنویسین. حالا 3 صفحه بزرگ کوچیک انتخاب شماست، ولی خودکار رو نباید ازش بردارید. هر چیزی که اون لحظه به ذهنتون میاد بنویسید. چرت و پرت باشه، هر چی باشه مهم نیست. دفتر شماست، مال شماست، که قرار نیست ببینتش. تا بیدار شدین این کار رو بکنید. این 2 تا ژورنالن که دیگه من تکیه میدم سارا جون برامون از ژورنال بگه. بچه‌ها من خیلی نظم خاصی تو ژورنال نویسی ندارم، یعنی همینطور فقط می‌نویسم و این دفتر خیلی شامل چیزای مختلفیه، ولی خب بیشتر از هر چیزی یکی احساسات، خیلی احساسات، حالا اون افکار و اون هیجانایی که حس کردم. یکی دیگه چقدر منو دوست دارم، همینطور انرژی مثبت. آره بعد مثلا چیزای دیگه که می‌نویسم لیست فعالیت هامه و لیست اهدافی که میخوام بهشون تو حالا این مال سال پیشه. یه چیزی بگم، من میگم یه چیزی کمه، دفتر اهداف و چیزامون اونم خیلی چیز جالبیه و کار میکنه. یه قانونی داره این دنیای سرمایه داره. اونو حتما بهتون میگم چون عزیزم، چون که اون خیلی باحاله. اینا تو کاریه که تو داری تو این انجام میدی. مثلا صفحه اهداف سالت و اینا بفرمایید. شما توی خودتون انجام بدید بچه‌ها. آره بعد کلاً هم میتونید حوزه‌های مختلف زندگیتون رو تقسیم بکنید و بهش نمره بدید. که حالا مثلا من از لحاظ اوقات فراغت تو چه وضعیتی ام، از لحاظ کاری، سلامت اینا و میخوام به چی برسم. این فکر کنم اون چیزا میشه چرخه زندگی. آره که اصلا یه نکته هم هستش که توی خیلی از رویکردهای روانشناسی هم بهش تأکید میشه. مثلا من برای رشد شخصیم اونجا یه چیزی که نوشتم اینه که یکم بیشتر از اون منطقه امنم بیام بیرون. مثلا به رشد شخصیم از 1 تا 5 2 دادم، به روابطم 4 دادم،
بعد دیگه به سلامتم 3 دادم. اینجوری کردم که آره مثلا من باید برم دیگه انصاف چشم و عمل بکنم و عملم کردم. شروع مطالعه درسی که شروع کردی، ارشدم که رفتی. آره بعد خب استعداد درخشان رفتم. کنکور ندادم، خواستی اون کنکور بدی. اون موقع خواستم کنکور بدم. حالا این ژورنال کردن علاوه بر اینکه شاید باحال یه چیزی هم نشون بدم. این دفتری که من دارم خودش یه سری استیکرها داره که حالا اگه حوصله نداشته باشید مثل من خیلی طراحی و زیبایی رو به خرج بدید میتونید از همینا استفاده بکنید. دات نوت این چیزی که من دارم که اتفاقا اینم از یک دوست خیلی عزیزی کادو گرفتم این دفتر رو. آره ولی من اتفاقا دلیل این که دفتر ساده میگیرم به جای این پلنرها اینه که خودت آره به خاطر اینکه واقعا برام حکم چیز داره، خیلی آرامش بخشه و مثلا یه روز دیگه هر کی یه جوره دقیقاً. آره ولی خب اینا یه روز کامل من بعضی وقت میذارم. خوبیش اینه که دفتر ساده است. اینطوری نیستش که چون من خودم بشم چی شد؟ اومدی جلو داشتم نگاهش می‌کردم. من خودم به شخصه پلنر یه ذره بهم استراب میده. چون اینطوریم که ای وای مثلا شنبه چهارشنبه رو پر نکردم. دقیقاً. ولی اینو خودت میتونی اضافه کنی، کم کنی. البته اونم خوبیای خودش رو داره نشون میده که تو چه روتینی هستی و مثلا اینم میتونی برگردی عقب نگاه کنی. آره خلاصه که به نظرم چیز خوبیه اگر که شما هم دوست دارید که از چیزای آماده استفاده بکنید. آره ما الان 2 مدل مختلف رو بهتون نشون دادیم دیگه. کلا سخت نباید بگیرید دفتر فلان بگیرم و فلان وسیله و فلان روان نویس و اینا، این شکلی نباشه. فقط شروعش کنیم و بنویسیم. حالا چیزای خوبی هم داره دیگه علاوه بر این که حالا یه کاریه که انگار یه جورای خودتو مانیتور میکنی، یه گزارشی بهت از خودت میده. یه سری واقعا افکتای علمی هم داره که ما یه چند تا حالا میگیم الان بهتون. مثلا اینکه تو طول زمان، حالا تو طولانی مدت البته شما میتونید نتیجه رو بگیرید که واقعا به اون اضطرابتون کمک میکنه به کاهشش. یا حالا مثلا اگه مودتون پایین باشه و اینا، حتی یه سری از تریگرها رو مثلا میتونی پیدا بکنی. وقتی که میبینی تو 4 تا موقعیت داری اضطراب میگیری، میتونی بری ببینی که آقا مثلا چی باعث شده که من اینجا مثلا از حالت عادی خودم خارج بشم یا چه احساسی داشتم. همین که ما احساسامون رو احساس بکنیم و بتونیم شناساییشون بکنیم، خب خودش یه جور تمرینه دیگه. مثلا به این خیلی کمک میکنه. آره این وسط یه چیزی یادم افتاد وقتی که این بحث میشه خیلی یعنی سوالا میپرسن و اون اولی برای منم این سوال بود که مثلا ژورنال کردن و بعد صبح انجام بده یا شبا. و جفتش خوبه. بعد ببینیم که چه هدفی اول از همه دارین، چی میخواین از ژورنال کردن و اینکه مثلا تایم زندگیتون چجوریه. صبح اگه بنویسی خب مثلا یه مشخص‌تر میکنه مسیر اون روزتون. مثلا اگه کارهای روزانه و اینا رو بخوای بنویسی توش، و اگه شب آخر شب بنویسی به این کمک میکنه که بیای یه مروری کنی حس و حال و اتفاقای اون روز رو، یه جوری تخلیه هیجانی و حتی تخلیه هیجانی. دقیقاً و همین جفتش میشه آخر شب. آره اگه بخوام بنویسم من اون دفتر خاطرات رو شبا مینویسم که مثلا اتفاقات روز و اینا رو مثلا بیام آخر شب راجعش بنویسم که جو فقط مینویسم. یعنی یا داره ویدیو یوتیوب ادیت میکنه یا داره آره و ژورنال و اینا رو صبح. این دفتر پارسال ژورنال اصلیه بعد اون دیگه تهشه. این اینجوری بود. این یکم متفاوت تره. اول مثلا صفحه سال این چیز پروه پرو پیمون هست. اولش سالیانه است، بعد یه صفحه ماهیانه داره، بعد روزانه. این روزانه رو نداره. مگه روزانه تو این نبود؟ چرا دی روزانه اینه؟ اون موقع یکی بود. اون موقع همش یکی بود. آره. بعد این شکلیه که اون اولش اینو طراحی کردم ولی به پشیمون شدم انجامش ندادم. این بعدم میگم چی. یه اینجوری کتابخونه میکشم، تو اینم کشیدم. بعد 4 تا قفسه داره برای 4 فصل. و اینجوری بوده که از قبل اول سال مثلا کتابایی که می‌خواستم بخونم و نوشتم، بعد اونایی که رنگ کردم و خوندم. اونایی که اضافه بر این خریدم و خوندم و اینا رو تو همون موقعی که خریدم و خوندم نوشتم. دیگه تو این سالیانه نیست. بعضی براتون تو قرآن صفحه برمیاد. دوستان این رنگ لاکاشه. یعنی مثلا ما اگه مثلا یه جایی بخوایم بریم با هم بریم، من میرم از روی این کار انتخاب میکنم، دوستمون برامون لاکا رو میاره، ما تست میکنیم. آره یعنی شما ببینید چقدر حرفه‌ای داره کار. آره بهمن 99
آره چون اینو میخواستم که 1400 شروع بهمن کنم. 99 بابل تی شکلاتی میخوردی؟ من اصلا نمیدونم نه بابل تی سفارش چیه. بابل تی، اینو بابل تی رو خریدم بعد خودم میجوشوندم. میگم من اصلا نمیدونم چیه اون موقع. مثلا چقدر جلوتر اون موقع هنوز این بابل تی هایی که الان مثلا هست و اینا نبود دیگه بری بیرون بابل تی نمیتونم سفارش بچه‌ها بدی. بخونن. نه یه جاهایش حالا اینو نشون نمیخواستم. اینو دلیل اینکه درست کردم این منطقی بود، بدونم که تو هر طیفی چه رنگایی رو دارم، خواستم برام بخرم رنگ تکراری مثلا نخرم. یه ستون داریم کارهای مهم اون ماه و مثلا خریدای اون ماه اینجوری که از چیز خارج نشیم، یا خرید جبگیرانه نکنیم و اینا. یه جدولی داریم برای حس و حالمون، اینو سارا داشت میگفت هر رنگ مثلا یه معنی میده، بعد می اون روزو رنگ کنی آخر شب. مثلا آبی اگه غمگینه اون روزی که آبیش کردم خب ناراحت بودم. آره و همینجور رنگای دیگه. و یه جدول دوباره ماهیانه هم داریم که مثلا کلاسای روزم و مثلا وقت دکترم و اینا رو مشخص می‌کنم. آره یکم جلوتر رو نشون میدم. این خیلی خالی ها چیزا. هر روز رنگ کرد دیگه آدم نمیتونه بیشتر از این دیزاینم داشته باشه که توی یک روز میشه. آره اینجوری واسه هر ماه یه رنگ تعریف می‌کردم و مثلا فروردین 1400 صورتی قرمز بوده، تزییناتش همون رنگیه. آره بعد مثلا اینجا وزنم اول ماه و آخر ماه می‌نوشتم. اینجا 2 کیلو 800 فروردین لاغر شده بودم. خب همه توی چاق میشه. آره بعد اینجا مثلا جدول ورزشم چند دقیقه ورزش کردم. بعد این کارهای روزانه. اینجا یه ترکر هم داریم. این ساعت خوابمه. این لیوان آباییه که در طول روز میخورم. الان خیلی ساده تر شده این دفترم، اون موقع دیگه خیلی چیز بود، خیلی میترکوندم. اینجا تعداد صفحات کتابیه که هر روز میخوندم. بعد مثلا واسه کنکور اون موقع داشتم میخوندم. ترجمه مثلا هر روز چند صفحه ترجمه میکردم و چند دقیقه مثلا چند قسمت پادکست گوش میدادم. چه انیمه هایی رو میخواستم ببینم و دیدم. انیمه هایی رو دیدم. آره چه سریالایی و چه فیلم هایی رو. اینم اینجا میاد. بعد یه صفحه اینجوری داشتم برای روزانه. آره مثلا شنبه این لیست کارام بود، اینجوری می نوشتمش. بعد زیبا خواستم. آره بعضی ماهاش واقعا زیباست. مثلا مرداد ماهش سبز بود و خیلی خوشگله تزییناتش و اینا. بعد این هم خیلی خوش میگذشت. تو پینترست میشستم میگشتم توی رنگی، بعد اونا رو سیو میکردم، پرینت میگرفتم میشستم میبریدم میچسبوندم اینا. یه سال دومی چیزایی فکر کنم بهش اضافه میکنم. اینا که تپی خریدی. آره وای این زمستونش خیلی خوشگله. ببینید آبیه، مثلا برف اینجا. بابل تی هم که همیشه هست، شم همیشه هست، رکیون همیشه هست. برای من بابل تی درست نکرد. کم بود، بسته کوچولویی بود و بعدش شد کلا. ولی یه بار بریم بابل تی بخوریم، خیلی واقعا جذاب، عاشقش میشم. آبی. اینم جانی دپه. چون به هر حال پاییز. دیگه بریم تغییرات خاصی نداشتیم. تم قهوه‌ای هم دوست دارم، اونایی که قهوه‌ای. آره. اینو نشون دادیم. نشون داد. بچه‌ها 20 سال بعد اینا آره NFTش میکنن. اینم بگم. بگو. من 4 خط نوشتم با ماژیک هایلایت و بچه نباید جاج بکنی. نه هر کسی یه واقعا. یه چیزی هم که هست اینه که این کاری که کیمیا میکنه، خب کلی ما اپ الان داریم. آره که دقیقاً. مثلا آدم اگه یه مقدار حالا حوصله نداشته باشه، وقت نداشته باشه، اینا توی مثلا اپا دانلود بکنی، توی اونا علامت بزنی، بعد یه چیز باحالش که اینه مثلا گزارش ماهانه میده، سالانه میده. آره بعد این خیلی چیز باحاله. یه چیزی که الان میخوام بگم تو اونم بود ولی اون نصفه ولش کرده بودم، نشونش ندادم، اینجا نشونش میدم. اونم واسه اونم حتی یه اپ جداگونه داریم. و بچه‌ها حالا گفتی ژورنال و اینا اپ واسش هست، ولی اون حس و حاله رو سعی کنید کاغذی انجامش بدین. واقعا کاغذ خودکار یه جادویی داره تو خودش. آره. اصلا نوشتن. آره واقعا. یه تایمی حالا آخر شب اول روز بذارین شده یک صفحه حتی فقط بنویسین، اون فرق داره. جدا از این صفحه کتاب و اینا، یه صفحه من واسه فیلم و سریالا دیگه این استیکر این دفعه درست کردم. و اون چیزی که میخوام نشون بدم سانسور دستی این جار چی بگیم؟ سبد خرید؟ نه شیشه پسنداز. این شیشه پسندازه که مثلا اینجا می نویسم هر ماه چقدر پسنداز کردم. فرق این شیشه اینه که درش بسته است. هر پولیو که اون ماه نوشتم تو این تا آخر سال اجازه ندارم بهش دست بزنم.
آره خب من همیشه قراره با خودم میذارم ولی متاسفانه خیلی. آره و فروردین اینا صورتی و بعد توی این دفتر جدید دیگه سعی کردم مینیمال باشه. دوباره تعداد لیوان‌های آب و کافئین و ایناست. این ورزش و پیاده رویه. این کتابایی که مثلا داشتم میخوندم، تاریخ هنر میخوندم و موقع این. آره حالا این بخشو که اونجا اینجوری مربع بود این شکلی کردم. شکلی چیز اینجا. آره نه مثلا کارهای روزانه و قرصای روز و روتین پوستی و اینجور داستان است. کارهایی که هر روز مثلا رعایت کنم. اینم باز تعداد صفحات کتابی که در روز خونم. اینم ساعت خواب و اینجوری یه ذره مثلا ساده تر و مینیمال تر شده. این بچه‌ها تعریف جدیده. گاوی داره سر میخوره پایین، سر پایینی با ذوق داشت میمونه. آره بعد دیگه جونم براتون بگه که حالا هم امروز میخوایم ژورنال بکنیم، همین که یه 2-3 تا فیلم هستن که من خیلی دوستشون دارم. آره یکیشو مخصوصا، یکیش که زنان کوچکه. خب و خب اینا اینجوری بودن که همیشه دور آتیش میشستن مینوشتن با هم دیگه میخوندن. حالا این فیلمایی که دارم میگم خیلی اونطوری مستقیم نیستش که بیاد مثلا راجع به ژورنال مثلا یه شخصیتش یه شخصیتش هم چیکار میکرده و مثلا هی واسه خودش مینوشته. یکی که دوست دارم خیلی اونه. دومی نوتبوکه که اصلا خیلی سارا بهش علاقه داره. اولین فیلم رمانتیکه که من دیدم بود واقعا. آره و هنوز هم زیباترین. آره خیلی قشنگه. و ذهن زیبا که من خیلی دوستش دارم. وای اونم خیلی خیلی دوستش دارم. توی طول اون فیلم خیلی فیلم قشنگی دیگه. همین. آره بازم هست فکر کنم. آره. اینا الان بیشتر تو ذهنمون چون دوستشون داریم و حتما نوتبوک بچه حتما نوتبوک رو ببینید اگر ندیدید. سارا رفته استیکر بیاره. من میخوام یه اسکرین تایم تکی داشته باشم. چی؟ من یه کار بدی کردم. چه کار بدی کردی؟ سوسک کشتم. سوسک بود؟ حشره منظورته؟ سارا یه چیزی بودش که خیلی داشت میومد تو خونه دیگه من مجبور شدم. نه تو کار خوبی کردی. چی؟ نه کار بدی نیستی. دفاع از خود بود. آره خب ابرم که شد یه مقدار شانس ما خوبه که آره دیگه منظورم که شانس خوبه ما. استیکر من این سفر دوستم چقدر قشنگ شد. من واقعا الان آروم‌ترم. تا سارا داره شکرگزاریاشو مینویسه من بهتون بگم که خیلی ممنونیم که تا اینجا ویدیو رو دیدین. امیدواریم که از صحبت‌ها و فضا و این همه قشنگی و رنگ سبز و زیبا و طبیعت لذت برده باشین. دیگه اینکه لطفاً اگر که نظری دارین برامون کامنت بکنید و ویدیومون هم شیر کنید و برای دوستاتون بفرستید. لایکش هم بکنید و کانالم که سابسکرایب میکنین دیگه. از انجمن ما حمایت کنین تا ویدیوی بعدی. خداحافظ. چیه؟ اصلا جنگلیم. احتمال ملخ بوده.
ملخ نیکو شد. نه اقرب. اقرب هم داریم؟ من نه. جنازه‌شو اونجا گذاشتم که بعداً بریم بازش کنیم. بازش کنیم؟ چرا بعد این کارو کنیم؟ بابا تشریحه دیگه، حال میده. میگم جنسش یه جنس خاصی بود، شکلات سوسکی معمولی نبود. من دارم اینجا فداکاری میکنم. ما تو هر اپیزود سری درسای اخلاقی هم داریم. اینجا کسی نمیشنوه چی میگه. حالا شاید پشت صحنه بذاریم اینا. خیلی قشنگه. حتی شکوفه گیلاس هم داره. باز شو. میخوای کمک میخوای؟ فقط اونجوری کنی که بده. نه بعد باز نمیکنم، فقط بهت نشون بدم. مال خودت باش. خب نگاه کن. یه دور قول میدی به اون ور، بعد میکشیش این ور. خوشم نمیاد. کیمیا همش داره برامون زحمت میکشه. اینجا رو پهن کنی. اینجا رو پهن کنم. غذا بپزم. یخ حوض بشکنم. بشورم. بسابم. مقیاس اندازه برگ موز کیمیا. دوباره؟ میام جلو الان. بچه توی شمال درختمون موز داده. اینو میبینین شبیه بلاله. زیر هر کدوم از برگاش که باز میشه یه دسته کامل موزه و هفته پیش یه دونه بود، الان این همه دسته موز داده. خدای خیلی زیباست. خب بیا از مکس بگی. بودو بچه کمک. میشه یک عکس از من؟ چوبسی گل کدو رو له کردن. همه این گلای کدو رو من بچه نمیدونم تو این ویدیو بهتون نشون نه آقا نه، بچه ها رفتن. ول کن، بچه ها رفتن. دست بر